سلام دوستای عزیز، بازم در یوتیوب باقر بهمنزاده خوش آمدین و بازم با یک ویدیو بسیار جدید و ناب در خدمت شما هستیم. امروز زمدیم در پایتخت استرالیا در شهر کانبرا. باز ماریم ادامه ویدیو را با هم میبینیم. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرین و خوش مبین. دوستای عزیز، یعنی هم منزل پایین شد بسیار کلان. ما اینجا شروع می‌کنیم، بعد بریم منزل بالا. جمع خانوما در پارلمان کار کرده و فعلا هم کار منه.
کانبرا هم بریم. اما دیم بعضی از شارت کلیپ هایی که داریم ادامه شو برین ویدیو را سعی کنیم که چطوره و نظر بدیم. امیدوارم که این ویدیو هم نوبت پسند شما قرار گرفته باشه و لذت برده باشین. اگر تا هنوز ویدیوهای من شیر نکردین با دوستا و رفیقای خود شیر کن. اگر چینل من تا هنوز سبسکرایب نکردین لطفا سبسکرایب کن و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. اگر ویدیوهای بعدی قبلی من را ندیدین برین در این لینک یا در این لینک برین سعی کن و لذت ببرین. تا ویدیوی بعدی خدا یار و نگهداری همیشه.